خب بیایم در صفحه 145 کتاب. در اینجا ما یونت 14 گرامر پلاس داریم. در قسمت گرامر پلاس امی یونت 14 comparisons with adjectives هسته که بیشتر اینجا توضیحات یا description آورده که ما میتونیم از این قسمت هم گرامر رو بیشتر خوبتر درک بکنیم. خب در اینجا ببینین گفته use the comparative from adjective plus er or more plus adjective to compare two people, places or things. خب ما استفاده میکنیم comparative را امی adjective یعنی صفت را همراه با er یا more plus adjective را که مقایسه بکنیم دو نفر را، دو جای را و یا هم دو چیز را. هم قبلا هم براتون گفتم ما وقتی که بخوایم دو چیز را به هم دیگه مقایسه بکنیم از comparative استفاده میکنیم و در اینجا ما این چیز گفته ما compare میکنیم two people, places or things، دو نفر را یا دو جای را و یا هم دو شی را با هم دیگه مقایسه میکنیم. و چه قسم ازش استفاده میکنیم؟ adjective plus er or more plus adjective. دو حالت داره. اگر کلمه یا صفت ما one هجا باشه یا one syllable باشه باز ما در آخرش فقط er استفاده میکنیم، مثل large میشه larger. و اگر باز دو هجا باشه باز در اون صورت ما more از more استفاده میکنیم. خب در قسمت ببینین مثل در اینجا گفته which river is longer, the Nile or Amazon. The Nile or the Amazon. کدام دریا بیشتر وسیع تر است یا بزرگتر است؟ نیل یا هم دریای آمازون. اینا در قسمت ببینین دریای نیل را همراه با دریای آمازون چی کرده؟ مقایسه کرده. همونطور که ما قبلا گفتیم دو چیز را مقایسه کرده. در این صورت ما از comparative adjective استفاده میکنیم. The Nile is larger than the Amazon. The Nile is larger than the Amazon. Nile یا نیل بزرگتر است نسبت به آمازون. ما باز میتونیم از than هم استفاده بکنیم، مثل که در زبان دری ما دو چیز را مقایسه میکنیم. مثلا من بزرگتر هستم نسبت به خواهرم. من خودم همراه خواهر خود مقایسه کردم و بزرگتر. ببینین اینمی پسوند تر که ما بعد از کلمه بزرگ آوردیم این چیز امی کمپریزن است که ما در اینجا خواندیم، مثل ایار است که ما در اینجا اضافه کردیم بعد از صفت. long میشه longer، بزرگتر میگیم، یا هم طولانی تر نسبت به آمازون، دریای آمازون است. then نسبت به نامیده. Use the superlative from the plus adjective plus est or the most plus adjective to compare three or more people, places or things. و ما استفاده میکنیم superlative را یا صفت با درجه عالی را که مقایسه بکنیم سه چیز را یا هم بیشتر از سه مردم و جای و مکان را. و چه قسم استفاده میشه؟ the plus adjective plus est استفاده میشه. مثلا میگیم the biggest, the longest, the largest, the cutest. به این شکل ما اول ده میگیم بعدش با صفت میگیم. خب یکم اینجا نوشتیم خب غیر منظم میایه و دیگه باز چی میکنیم؟ est اینجا اضافه میکنیم. the largest ولی ده باید باشه. the plus adjective plus est to or the most plus adjective. یا هم اگر two syllable باشه یا بیشتر از two syllable باشه باز ما most plus adjective استفاده میکنیم. to compare two things, three or more people, places or things. ما مقایسه بکنیم سه چیز را یا بیشتر مردم، مکانها و یا اشیاء. خب در کل ساده تر بگوییم وقتی که ما یک چیز را با یک گروپ از اشیاء چی میکنیم؟ مقایسه میکنیم. در صورت باز سوپرلاتیو استفاده میکنیم. Which river is the longest؟ کدام دریا طولانی ترین است؟ The Nile, the Amazon.
دریای نیل یا دریای امازون or the Mississippi یا هم Mississippi. The Nile is longest river in the world. دریای نیل درازترین یا بزرگترین دریا در دنیا هست. ببینید اینجا گفته the longest اول ده گفته بعد صفت plus est superlative the longest. You can use a comparative or superlative without repeating the noun. شما میتونید که میگه استفاده بکنین comparative و superlative بدون از اینکه تکرار بکنین اسم را. Which country is larger? کدام کشور بزرگتر است؟ Canada or China? کانادا و یا هم چینا. Canada is larger. کانادا بزرگتر است. What is the highest waterfall in the world? کدام آبشار مرتفع ترین آبشار در دنیا هست؟ Angel Falls is the highest و falls یا امو آبشار انجل است مرتفع ترین است. یعنی ما میشه که بدون تکرار کردن نام هم استفاده بکنیم، مثل که ما در بالا میگفتیم که مثلا which country is larger Canada or China باز Canada is larger. خب اینجا باز شما میشه که خیلی ساده بگین که بجای از اینکه بگین Canada is larger than China میشه که فقط ساده بگین Canada is larger. یا هم در قسمت که کدام واترفال از شما گفته باز میشه که خودمونمو واترفال مستقیم بگوین بدون از اینکه باز تکرار بکنین که Angel Falls is the highest waterfall in the world بدون از اینکه خود دوباره واترفال یاد بکنین یا هم در قسمت country رو یاد بکنین. I hope you understood this concept. و در قسمت هم باز سوالات آورده که which questions with the words خب write questions with the words نوشته بکنین سوالات رو با کلمات که اینجا آورده شده. Then look at the underlined words و بعداً ببینین به لغت هایی که underline شده and write the answers و نوشته بکنین جواباتش. خب شاگردای عزیز اصلا فراموش نکنین که قسمت انجام بدین. البته یکی از صفحه 145 هست که باز جایش هم بفهمین. از روی PDF یا کتاب که دارین شما پیدا میکنین و اینو میره این بخش تکمیل میکنین، سوالات و جواباتش نوشته میکنین از روی کلمات که براتون در قسمت آورده شده. و بخش دوم شم که questions with how است، این هم شما انجام میتین. خب دیجا ببینین گفته که use high to describe mountains and waterfalls. از های یا ارتفاع ما استفاده میکنیم که تعریف بکنیم کوه را و همچنان آبشارها را. How high is Mount Fuji? کوه ماونت فوجی چقدر ارتفاع دارن؟ و Angel Falls is 979 meters high. خب اونمو آبشار یا آبشار انجل که هست میگن 279 متر ارتفاع داره. Use tall to describe buildings. How tall is the Empire State Building? خب میگه بس tall باز شما استفاده میکنین که building یا ساختمان ها را تعریف بکنین. اینجا ببینین گفته how tall is the Empire State Building. Empire State چقدر بلندیش است، یعنی های شما ارتفاع را برای کوه ها و آبشارها استفاده میکنین. تال یا بلندی رو باز برای بیلدینگ ها یا ساختمان ها استفاده میکنین که این موضوع رو هم باید داشته باشین. how big چقدر بزرگ است، how cold چقدر خنک است، how deep چقدر عمق داره، how high چقدر ارتفاع داره، how tall چقدر بلند است. اینا هم معنای از کلمات است که شما در وقت از پرسیدن اینی سوالات در جوابات که در قسمت گفته شده باز میشه که شما ازش استفاده کنین. خب بخش دیگه هم complete the questions 1 to 4 with comparatives and question 5 to 8 with superlative. میگه سوالات را تکمیل بکنین از 1 تا 4 با comparative و 5 تا 8 را با superlative. Then ask and answer the questions. و بعدا سوال جواب بکنین سوالات را. خب در اینجا اینمی صفت ها یا adjective ها را داده، شما فقط به فرمت comparative و superlative میسازین و استفادهش میکنین.
خب گفته be class activity write 4 questions like those in part A about your country or other countries.